سلام دوستان، وحید عباسی هم، عکاس طبیعت و منظره. یکی از تجهیزاتی که برای عکاسی طبیعت خیلی حائز اهمیته لنزهای واید یا آلترا وایده. امروز میخوام یک محصولی رو بهتون معرفی بکنم که از شرکت نیسیه، تازه وارد بازار ایران شده و یک سری دیتیل و جزئیاتی رو میخوام درباره این لنز بگم. خب این محصول لنز 15 میلیمتر f4 شرکت نیسیه. توی نگاه اول چیزی که نظرمو جلب کرد کیفیت ساخت این محصوله. یک بدنه فلزی، یک هود فلزی و همینطور یک رینگ فوکس خیلی نرم و اسموت داره که میتونه شما رو توی تصویربرداریتون خیلی کمک بکنه، چون یکی از نکتهایی که ما داریم توی عکاسی طبیعت این رینگ ها خیلی زود میتونه آسیب ببینه. حالا نسبت به شرایط جوی که شما توش قرار میگیرین، این داست یا ذرات ریز میتونه وارد این رینگ بشه و حالا اونو دچار اختلال بکنه. تو نگاه اول این رینگ خیلی به آرومی و زیبایی میچرخه و به نظرم این نکته خیلی مهمیه که این لنز داره. مورد دومی که در رابطه با این لنز برام خیلی با ارزش و مهم بود اینه که این لنز دهنش 72 و شما میتونید فیلترها رو به راحتی و بدون استفاده از هولدر وصل بکنید. خب خیلی از لنزهای واید یا آلترا واید الان نیاز دارن به هولدر، یعنی به خاطر این عدسی که استفاده شده داخل این لنز ها شما باید از هولدر استفاده کنید تا بتونید از فیلترهای حالا ND، پولاریزه یا UV روی لنزتون استفاده کنید تا بتونید عکس خوب بگیرید. مورد بعدی وزن لنزه. این لنز 470 گرمه. خب از نظر وزنی خیلی شرایط خوبی داره. خب ما برامون مهم تصویربرداری که میخوایم بکنیم تجهیزاتمون تقریبا سبک باشه. خب این لنز به بادی میرورلس میخوره. خود بادی وقتی سبک باشه، شما لنز سبکی هم داشته باشین، خب توان تصویربرداری عکاسیتون یا اون مانور پذیریتون خب چند برابر بیشتر میشه و تاثیر مثبتی داره تو خروجی کارتون. دیستورشن این لنز نزدیک به 0. تو ریویوهایی که از این لنز دیدم تقریبا تو فضاهایی که زوایای و شکست‌های تندی داشتیم این لنز به خوبی عمل کرده بود که این هم یک نکته مهمیه که تو این لنز گذاشتن. مورد بعدی دیافراگم این لنزه. اف این لنز از 4 شروع میشه تا 22. این برای عکاسی طبیعت یک مزیته و به نظرم این لنز میتونه خیلی تو بازار پرکاربرد باشه، از این جهت که خیلی قیمت مناسب تری داره نسبت به لنزهای دیگه رقیب هایی که تو بازار داره و خب میتونه خروجی خوبی رو تو عکاسی طبیعت براتون بگیره. این لنز برای دوربینای میرورلس ساخته شده و برای کنون با مانت RF، برای سونی با مانت E، برای فوجی با مانت X و برای نیکون با مانت Z ساخته شده. همراه این لنز یک کیف پارچه‌ای، یک هود فلزی و همینطور یک دفترچه راهنما گذاشته شده. شما میتونید از این موارد هم کنار این لنز استفاده کنید. تو جمع‌بندی اگه بخوام نظرمو در رابطه با این لنز بگم، میتونم بگم لنز پرکاربردیه برای عکاسی طبیعت و حتی عکاسی معماری، به اضافه این که از نظر قیمتی یک رقیب خیلی جدی تو بازار لنزهای واید و آلترا واید تو ایران میتونه باشه، چون به شدت قیمتش نسبت به رقیب‌ها پایین‌تره و قطعاً خروجی خیلی قابل توجهی رو میتونه داشته باشه. به زودی ویدیوهایی که با این لنز میخوایم بگیریم و باهاتون به اشتراک میذاریم. اینجا من یه دونه بادی سونی آلفا 7C دارم و یک بادی آلفا 7 R3 که با اینها میخوام یک سری خروجی رو با این لنز بگیریم و نتیجهش رو با شما به اشتراک بذاریم، اگه این مانتو درست جا زدم البته.